سلام، با قسمت دوم پتین چیز پیشتون هستم و میخوام کاربردهای دیگه پتین به غیر دیوار رو بهتون بگم. یکی از قشنگترین هاش تابلوهای دکوراتیوه که توی طرحهای مختلفی اجرا میشه. وسیله‌های چوبی و قدیمی تو با پتین نو کن، یک اجرای کاربردی زیبا که میتونی هر وسیله چوبی و کهنه رو نو کنی. کاربرد بعدی پتینه در بازسازی و دیزاین کابینت‌ها و مبل‌ها به کار میره. و اما پتینه کوزه ها و گلدون های سفالی که خیلی قشنگن. با پتینه کوزه ها رو کاری کن که انگار زیر خاکی‌ان. درست کردن قوطی های فلزی و شیشی که به هر شکلی خواستی میتونی درستش کنی. و اما بخش مورد علاقه خانم ها که اجرای ورق طلا در ناخن‌کاری. با این وسیله پتینه میتونی هر چیزی رو طرح چوب کنی، هر وسیله رو که خواستی کهنه و قدیمی کنی. خیلی از تکنیک‌ها و کاربردها جا نشد توی ویدیو بگم بهتون، اما تا جایی که تونستم گفتم. امیدوارم که دوست داشته باشی و بفرستی برای دوستای هنردوستت.